رو قرار بدیم. میام اینجا کنترل ایکس میزنم و میام اینجا توی پروژم برمیگردم میگم که منو و ادگیت هم نمی کنم. میام اینجا خب کل کدم اینجا قرار گرفت. دست بهش میخوام دستکاری کنه، خب میتونیم به اینجا دستکاری کنیم. خب اینجا در واقع ما چیکار میکنیم تو ایندکس؟ شما فقط اینکلودش میکنید. اینکلود میکنید چی رو؟ پارشال و در واقع منو رو. خب اینجا دیگه شما کاری نخواهید داشت. اگر بخواید تغییرات تو کدتون بدید میرید تو منو میدید. خب این خیلی بهتره دیگه، با یه سر کدهای کمتر سر و کار خواهید داشت. بیا اینجا دوباره پارشال میکنی و این رو هم فرض با هم میگم اسلایدر کنسل کنترل وی، کدهاش رو هم میذاری دم دستت و تنها تمیز میام میگی اینکلود و به این شکل و مقدار پارشال و سلایدر و در نهایت about و همین راحتی این هم همینطور و about آندرلاینش هم یادت نمیره و میای اینجا و aboutت رو قرار میدی، میای اینجا و مقدار اینکلود رو قرار میدی، مقدار پارشال و مقدار about و در نهایت گالری اینجا مقدار آندرلاین گالری رو استفاده خواهی کرد. این هم کنسل و میای اینجا و از اینکلود مقدار پارشال و مقدار گالری و در نهایت هم کانتکت و فوتر میای اینجا و به این صورت مقدار چی بود؟ کانتکت نو و ایندکس اینکلود مقدار پارشال و مقدار کانتکت و در نهایت هم فوتر رو هم یک کنترل ایکس میزنی و میایم اینجا یه فوتر هم براش میسازیم. تموم شد. البته فوتر ساختم، کاش که فوتر هم رو بینداختم تو این فوتر خودم. آره نه اینجا تو مینه. اسم دیگه براش بذارم ریل فوتر یه همچه چیزی بذارم. خب چی بزنم اسمشو؟ چیز فوتر مین. آره یادم خوبه. خدا بعضی وقتا یادم میاد چیکار میکنم. از اینکلود و مقدار در واقع پارشال فوتر مین. خب این هم به این شکل همه رو دسته‌بندی کردیم. ببین الان صفحه ایندکس شما اینه، به همین زیبایی اومده این پارشالش بندیش کردیم. خب بریم گیت ایناش رو هم تو فیلم بعدی درست بکنیم. فقط قبلش تست بگیرم، یه F5 میزنم و همه چی قشنگ‌تر و تمیز توی صفحه هستش. من هدف داشتم می‌خواستیم برای در واقع این وبسایت، گفتم تا هم بیشتر خواهم داشت، ولی خب همین رو هم پیاده کردن خیلی زمان در واقع سختی رو میبره. شما میتونی در واقع با این عملیاتی که اینجا انجام دادی، پارشال بندی که کردی، وبسایتت رو اون قالبش رو در بیاری تو تمام صفحاتی که غیر از این صفحات میتونه وجود داشته باشه، چیزایی که دلت میخواد. من نمیخوام اسلایدرم باشه مثلا، الان یا میزنم اسلایدرم دیگه نیست. میبینید به همین راحتی میتونید با یک کامنت کردن ساده همه رو بردارید. خب به همین شکل، به همین زیبایی. بریم فیلم بعدی.